آقای اسراری خیلی خوش اومدیم به دفتر نشریه ما نامه. ابتدا از اینجا شروع کنیم، خودتون معرفی کنید و سمتی که تو انجمن داریم. خواهش میکنم. بسیار سپاسگزارم، ممنون از دعوت شما و خوشحالم که خدمت شما رسیدم. انشالله که مجله سند حمل و نقل بتونه کمک کنه در توسعه حمل و نقل کشور، بتونه انشالله سهمش رو ایفا بکنه. بنده پیمان اسراری هستم، دبیر انجمن شرکت‌های سراسری و بزرگمقیاسی کشور. همچنان که مستحضر هستید، به هر حال بحث تشکیل شرکت‌های بزرگمقیاسی هوشمند در مسیری که در گذشته در قالب شرکت‌های سراسری مجوزهایی از سوی سازمان راهداری برای شرکت‌ها با یک استانداردها و یک شاخص‌های خاصی داده می‌شد، امروزه تغییر پیدا کرده و در قالب شرکت‌های بزرگمقیاس هوشمند این مجوزها صادر میشه. در حال حاضر ما حدود 47 شرکت بزرگمقیاس هوشمند در کشور داریم. به دلیل اینکه یک ضرورتی بود که بتونیم یک انجمنی، یک تشکلی که بتونه در راستای احقاق حقوق این اعضا، در راستای اینکه مسائل مشکلشون بتونه به صورت جدی پیگیری بکنه و در قالب یک تشکل حقوقی بتونه این رو رصد بکنه و پیگیری بکنه و رهبری بکنه، قطعا این یک ضرورتی بود. انجمن باید شکل می‌گرفت. در سال 1400 برج 6400 ما تونستیم انجمن رو به ثبت برسونیم در قالب انجمن شرکت‌های سراسری و خب الان هم در قالب انجمن شرکت‌های سراسری بزرگمقیاس داریم کارمون رو انجام میدیم و حدود 5 سال از طول عمر 4 سال از طول عمر این انجمن میگذرد و خب به لطف خدا امروز تونستیم همدیگر رو پیدا بکنیم اعضا و این 47 تا امروز شدن یک ظرفیت بسیار خوبی در حوزه حمل و نقل کشور و قطعا با یک مأموریت، با یک رسالتی اینا تشکیل شدن این بزرگمقیاس‌ها که من در ادامه خدمت شما خواهم. بعد این انجمن شرکت‌های سراسری که بودن اونها هم بزرگمقیاس شدن یا ادغام شدن با هم؟ خب بله، الزامی نبود که حتما باید بزرگمقیاس بشن، ولی قریب به اتفاق تعداد زیاد، یعنی حدود 90% از مجموعه ما که سراسری بودن امروز تبدیل به شرکت‌های بزرگمقیاس هوشمند شدن و عملاً در قالب بزرگمقیاس هوشمند دارن فعالیت می‌کنن. بعد الان شما بزرگمقیاس‌ها تو استان‌ها هم قرار هست شعبه داشته باشن یا نه؟ مسئله بعد صدور بارنامه یا اینکه اون مسئله بارنامه‌شون حل شد و میتونن از اون جایی که هستن بارنامه سراسری صادر کنن؟ من اگر اجازه بدید سوال شما رو مقدار اگر اجازه بدید از یک زاویه دیگه و از یک نگاه دیگه ورود کنم، یه پیش درآمدی داشته باشم بر روی این که اصلا بزرگمقیاس‌ها برای چی به وجود آمدن، اصلا فلسفه وجودی و ضرورتش چی بود از سوی سازمان راهداری با یک تغییر رویکردی اومدن این رو شکل دادن. به هر حال من اول بگم که هدف از ایجاد این شرکت‌های بزرگمقیاس چی بود؟ اهدافی رو که سازمان راهداری دنبال می‌کرد، یکی این که بتونه بهره‌وری ناوگان در سطح کشور بتونه از طریق دو سربار کردن، از طریق هوشمندسازی، از طریق زیرساخت‌های آیتی بتونه این رو شکل بده، مانیتور بکنه و بتونه این بهره‌وری رو در سطح ناوگان کشور بتونه ارتقا بده. دو، در حضورشون بابت یه بحران‌های خاصی در کشوره. به طبع هر کشوری در یک شرایط خاصی با بحران‌های خاصی روبرو خواهد شد، مثل اعتصاب راننده‌ها، مثل جنگ، مثل عوامل غیر مترقبه‌ای که در کشور وجود داره. قطعاً داشتن یک شرکت‌هایی که بتونه از ناوگان ملکی بهره‌مند بشه و بتونه در اختیار حمل و نقل کشور قرار بگیره یک ضرورتی بود که ما اصلا ضرورت جدیش هم مال سال 1397 بود که اعتصاب راننده‌ها شکل گرفت. در نتیجه راهداری به این نتیجه رسید که برای مدیریت حمل و نقلش نیاز از یک شرکتایی که داره ناوگان ملکی باشن رو شکل بده. نکته سوم بحث پدافند غیرعامل کشوره. به هر حال به طبع میتونه یک نقش بسیار جدی در پدافند غیرعامل کشور ایجاد بکنه. نمونه عینیش همین جنگ 12 روزه‌ای بود که بر ما تحمیل شد و نقش بزرگمقیاس‌ها نقش بسیار ستودنی بود در بحث حمل و نقل کشور، تخلیه بنادر و به هر حال بحث سوخت که بخشی از شرکت‌های ما سوختی هستن، تونستن نقش بسیار خوبی ایفا بکنن و کشور رو از بحران خارج بکنن. نکته بعدیش خب قطعا بر اساس سند چشم‌اندازی که وجود داره بحث زیرساخت‌های آیتی رو در حمل و نقل باید نهادینه کرد و قطعا هوشمندسازی و
الکترونیکی کردن فعالیت‌های حمل و نقل در کشور بر اساس اسناد بالادستی، هم سند چشم‌انداز، هم برنامه هفتم توسعه یک ضرورتی است، الزامی است که به دولت ایجاد شده. در نتیجه در قالب این نگاه اومدن شرکت‌های بزرگ مقیاس هوشمند رو شکل دادن. پس اهداف تشکیل این شرکت‌های بزرگ مقیاس اینا بوده. حالا خب بر اساس یک آیین‌نامه، بر اساس یک بخشنامه، بر اساس یک قانونی، سازمان راهداری شروع کرد به مجوز دادن و بر اساس یک سری المان‌ها و ویژگی‌ها و مشخصات و مدارکی که باید آماده می‌کردن بزرگ مقیاس‌ها که بتونن اون مجوز رو بتونن اخذ بکنن. به هر حال دو تا شاخص اصلی که باید می داشتید تا بتونی بزرگ مقیاس بشید، یکی بحث داشتن در سال 1398 استار زده شد در قالب یک بخشنامه‌ای که بزرگ مقیاس شکل بگیره. در سال 1398 بر اساس بخشنامه‌ای که ابلاغ شد، هر شرکت بزرگ مقیاسی که می‌خواست بیاد وارد این حوزه بشه باید 100 دستگاه ماشین ملکی داشته باشه. پس یکی از الزامات جدیش داشتن 100 دستگاه ماشین ملکی بود. الزام دومش که بسیار اثرگذار بود، داشتن بازارگاه الکترونیکی بود که باید حتما این دوتا رو شما باید میتونستی فراهم بکنی و در یه مدارک دیگه یک سری موارد دیگه هم باید رعایت میکردی تا بتونی بزرگ مقیاس شکل بدی. و در نتیجه شروع شدن از سال 1398 از سراسری‌ها شروع شدن، بعد شرکت‌ها، گروه‌های صنعتی و سایر جاهایی که توانایی تأمین 100 دستگاه ماشین ملکی رو داشتن اومدن ورود کردن و امروز که من در خدمت شما هستم ما حدود 47 شرکت بزرگ مقیاس هوشمند در کشور داریم که تعداد خیلی زیاد 40-50% در همین یک سال گذشته اتفاق افتاده و در نتیجه اومدن ورود پیدا کردن و بزرگ مقیاس شدن. در آیین‌نامه‌ای که و در بخشنامه‌ای که ابلاغ شده برای تشکیل بزرگ مقیاس‌ها این شرایط رو قائل شده برای بزرگ مقیاس‌ها: یک، شما در سطح کشور میتونی بارنامه بزنید، یعنی امکان صدور بارنامه در سطح کشور برای تو فراهم است به دلیل اینکه بزرگ مقیاس هستی. دو، این امکان رو داری برای تمام ماشین‌های ملکی خودت و ماشین‌های غیر ملکی خودت، یعنی ماشین‌های تجاری در سطح کشور شما باید بتونی بارنامه بزنی، یعنی اجازه رو بهت داده، قانونی اجازه رو بهت داده. بعد گفته شما میتونید در مرکز و در دفتر مرکزی در جایی که پروانه شما صادر شده شما اونجا بشینید راهبری بکنید، بارنامه بزنید، کد راهگیری صادر بکنید، بدی به راننده حرکت بکنید در سطح جاده. یعنی هیچ اشاره‌ای به دفتر و شعبه و نمایندگی در سطح کشور نشده است و هیچ محدودیتی برای اینکه تو چند تا بارنامه بزنی، برای کیا بزنی قائل نشده است. یعنی اجازه رو داده که تو بتونی این کار رو انجام بدی. و در نتیجه من بر اساس این قانون اومدم ورود پیدا کردم، سرمایه گذاری کردم و در نتیجه یک سرمایه هنگفتی رو اومدم در این مسیر گذاشتم که ما قاعدتاً میگیم حداقلش بین 1000 تا 2000 میلیارد تومان. یعنی شما باید 1000 تا 2000 میلیارد تومان باید بتونی خرید ناوگان داشته باشی، خرید یدک داشته باشی، بتونی مسدسات، ساختمون، اشتغال، زیرساخت‌ها باید بتونی اینا رو شکل بدی. به تبع من میگم 1000 تا 2000 میلیارد تومان سقف سرمایه گذاری در این حوزه که حتی ما الان شرکت‌هایی داریم، شرکت‌های بزرگ مقیاسی داریم که صاحب 600 دستگاه ماشین ملکی هستن، 400 دستگاه ماشین ملکی هستن، رفتن توسعه دادن ناوگانشون رو و ما امروز خلیج فارس رو داریم با 600 دستگاه حدوداً، هاگبار رو داریم، بوتانران رو داریم و خود شتابان شمال رو داریم که با 1500 دستگاه یخچالی الان در سطح کشور داره سرویس میده. و یعنی به یک شکلی من میتونم بگم که اینجوری من بیام بگم الان چیزی که در صنعت حمل توسط شرکت‌های بزرگ مقیاس راهبری میشه حدود 25 تا 30% کالای کشور توسط شرکت‌های بزرگ مقیاس در قالب قراردادهای دولتی و غیر دولتی و خصوصی داره راهبری میشه که حجم بسیار عمده و شاخصشون کالای اساسی و استراتژیک کشوره، مثل گندم، مثل کالای اساسی، مثل روغن خام، مثل نهادهای کشاورزی، مثل کود شیمیایی و مواد غذایی که در سطح کشور داره جابجا میشه. پس یعنی عملاً 25 تا 30% حمل و نقل کشور توسط بزرگ مقیاس‌ها داره راهبری میشود و حدود 20,000 دستگاه ماشین ملکی توسط بزرگ مقیاس‌ها الان وجود داره در سطح کشور. یعنی این 47 تا با فرض اینکه هر کدومشون هم
حداقل 50 تا رو رعایت کرده باشن میشه 2-3 هزار تا که ما میگیم هر داریم شرکتی که 500 تا داره، 300 تا داره، 200 تا داره و در نتیجه این اومده شکل میگیره. پس وقتی دقت میکنی به این ظرفیت‌های بزرگ مقیاس‌ها، یک ظرفیت بسیار بزرگی در کشور هستند و برای این ما میگیم اینا باید بازوان اجرایی دولت باشن در اجرای سیاست‌ها و استراتژی‌هایی که در حوزه حمل و نقل دارن و میتونن پیاده سازی کنن. پس با این اندازه از ظرفیت این انجمن شکل گرفته و امروز معتقد باید در کنار سیاست‌های دولت و در کنار اجرایی شدن سیاست‌های نظام بتونه کمک کنه به صنعت. و دیگه ما میزگری که داشتیم یه سوالی که مطرح بود اینه که بخشی از این شرکت‌های بزرگ مقیاس‌ها دارن کالای خودشون رو حمل میکنن، مثلا تخصصی کالای مثلا بنزین دارن یا گاز دارن، اینا چجوری؟ اینا مثلا خب به طب درسته. نگاه کنی بعضی از شرکت‌های ما مربوط به گروه صنعتی ان دیگه. یه شرکتی داشتیم مثلا مثل گروه انتخاب، مثل کاله، مثل میهن، مثل گلرنگ، اینا به هر حال این ضرورت ایجاد شده به تناسب حمل کالای اساسی خودشون اینا اومدن توسعه ناوگان دادن، ناوگان زیاد رو خریداری کردن و امروز به این نتیجه رسیدن که با این داشتن ناوگان ملکی قابلیت گرفتن مجوز بزرگ مقیاس رو دارن. قاعدتا رسالت مأموریت جدی خودشون اول کالای خودشونه که بتونن جابجا بکنن، راهبری بکنن. به هر حال اون مسائل مشکلاتی که همیشه با راننده‌ها داشتن، خیلی وقتا قیمت‌ها میتونست نوسان شدیدی داشته باشه، راننده میتونست این کار رو انجام بده، شرکت املاک در نتیجه وارد این سیستم شدن با یک سیاست‌گذاری که خودشون حمل و نقل داشته باشه. حالا خوب یا بدش ما کار نداریم، حالا از یک نگاه دیگه میشه قابل بررسی کردیم. موضوع قابل بررسی هم هست که آیا اصلا خوبه یه گروه صنعتی خودش حمل و نقل داشته باشه، راهبری بکنه، ولی اومده این رو انجام داده و در نتیجه با این سیستم اومده وارد بزرگ مقیاس شده. ولی خب در کنار کالای خودش الان داره وارد قراردادهای دیگه هم میشه که بتونه بحث این که قرارداد دیگه هم انجام میدن یا نه فقط بزرگ مقیاس شدن و کار خیلی کم ورود پیدا میکنن. قاعدتا ما قراردادهای بزرگمون، قرارداد کالای انبوهمون مال شرکت‌هایی هستن که قاعدتا گروه صنعتی زیاد نیستن، چون که اینا اینقدر درگیر ناوگان خودشون و حساسیت حمل کالای خودشون کمتر ورود پیدا میکنن، ولی قطعا در آینده شاید این استراتژی رو پیدا کردن، چون که من میبینم که گروه‌های صنعتی دارن به این سمت حرکت میکنن که بتونن در حوزه بازارگاه، در حوزه حمل کالای کشور سهم داشته باشن. بعد این برنامه سراسری که شرکت‌ها صادر میکنن، این چون تو دفتر تهران دیگه، راننده‌ای که مثلا تو بندر داره برنامه میگیره آنلاینه یا کاغذیه؟ چجوری فرق کرده سیستم برنامه صادر کردن؟ نه این الان این اتفاق براش فراهم کرده بزرگ مقیاس و این آیین‌نامه این رو فراهم کرده که تو میتونی در هر کجای ایران برنامه صادر بکنی، کد راهگیری رو برای راننده میفرستی، واتساپی برنامه‌شو براش میفرستید و در نتیجه اونجا این کد راهگیری در مسیر برای پلیس قابل پیگیری هست و میتونه انجام بده. ولی خب الانم به روش خیلی گذشته، خیلی از صاحبان کالا معتقدن که باید حتما برنامه فیزیکی با مهر زنده باید روی برنامهشون باشه که در این بخش قاعدتا باید نماینده‌ای داشته باشن که بتونه برنامه‌های زنده تحویل دوستان بده. ولی خب الان در سطح کشور این رایج شده که الان داره این بحث کد راهگیری داره راننده رو میتونه باش دارن سازگار میشن با این قضیه. و دیگه چالشی که بود این شرکت‌های استانی یا محلی بودن که تو مثلا جاهای غیر از مبدأ اون شرکتی که تأسیس شده سر برنامه دادن اذیت می‌کردن یا چالش ایجاد می‌کردن. این مشکل رفع شده بر سراسری ها؟ بله. حالا من میخوام ورود کنم این دار کلی‌تر خدمت شما بگم. این رو شما یکی دو تاشو اشاره فرمودید، مسائل مشکلاتی که در صنعت حمل و نقل بین‌الملل بزرگ مقیاس‌ها باش مواجه هستم، من این مقدار کلی‌تر بگم. نگاه کنید بر اساس آیین‌نامه خدمتتون گفتم ما این شرایط رو میتونیم داشته باشیم، نه شعبه داشته باشیم، نه نمایندگی داشته باشیم، نه هیچ. در نتیجه میتونیم برای هیچ محدودیتی نداریم برای همه جا بزنیم. بر اساس آیین و اون قانونی که شما گذاشتیم اومدیم شکل گرفتیم. اخیراً بر اساس اعتراضی که شرکت‌های حمل و نقل کوچیک مقیاس داشتن و در یک بخشی راننده‌ها هم داشتن، قطعاً یه بحثی رو باز کردن و یک حساسیتایی رو برای سازمان راهداری فراهم کردن در رابطه با عملکرد بزرگ مقیاس. اولا من خدمت شما عرض بکنم بزرگ مقیاس ها مثل تمام شرکتایی که در کشور وجود داره خوب توشون هست، بد توشون هست. من همیشه یه اصطلاحی رو به کار میبرم که اینا طلای 24 عیار نیستن.
یه شرکت بزرگمجاز خیلی خوب داره عمل میکنه، خیلی چارچوب دار، اون الزامات راهداری داره خوب رعایت میکنه، سیستم مانیتورینگ داره، جی پی اس داره، بازارگاه الکترونیکی داره، خوب عمل میکنه. یه شرکت بزرگ مقیاسی هم هست، اومده در قالب متصدیانه هم اومده ورود کرده به جاهای دیگه و شاید هم منتج به تخلفاتی شده از سوی شرکت‌های بزرگ مقیاس. ما معتقدیم هیچ اشکالی نداره ما بیایم سیاست‌های نظارتیمون رو تقویت بکنیم، یک نظامنامه رو در حوزه نظارت بر شرکت‌های بزرگ مقیاس که کار سازمان راهداری است باید طراحی بکنه، بیاد کنترل بکنه، پایش بکنه، رصد بکنه. هر کدوم از شرکت‌های بزرگ مقیاس استانداردها رو رعایت نمی‌کنن، الزامات رو رعایت نمی‌کنن، یه مهلتی بهشون میده و تعطیلش می‌کنیم اگر احساس می‌کنیم نمی‌تونه کار بکنه. یا میدیم کمیسیون ماده 12 برای مراجع تخلفاتی رو گذاشتن برای اینکه بررسی بشه این اتفاق بیفته. ولی اینکه ما بیایم بگیم همه بزرگ مقیاس‌ها دارای مشکل و دارن کار بد انجام میدن و دارن به شکل نظم حمل و نقل کشور رو بنده، ما باش موافق نیستیم و قطعا باید بیاد پایش بشه، این اتفاق خوب بیاد. اینکه ما باید بیایم بگیم کوچک مقیاس‌ها در این مسیر فرایند از گذار از سنتی به الکترونیکی کردن رو باید چیکار بکنیم. منم معتقدم 5300 تا شرکت حمل و نقل کوچیک ایجاد شده. قطعا باید سازمان راهداری، قطعا باید کانونی که اینا رو در راهبری میکنه باید یک برنامه‌ریزی جدی برای ادامه راه از گذار سنتی به الکترونیکی شدن رو داشته باشه. نه اینکه ما جلوی الکترونیکی شدن رو بگیریم. این نه دست منه نه دست مسئولین کشور، این داره اتفاق میفته، موجی است که راه افتاده و در همه فرآیندهای زندگی ما شکل گرفته. در حمل و نقل هم همین اتفاق خواهد افتاد. ما نمونه عینیش رو در صنعت حمل و نقل عمومی دیدیم. مگه کسی تونه جلوی اسنپ و تپسی رو بگیره؟ این ور تاکسی تلفنیا بودن با نگاه سنتی، این ور اسنپ و تپسی اومدن، ولی چون که اون موقع برنامه نداشتیم برای تاکسی تلفنیا، اینا اومدن این فضا رو گرفتن و اگر برنامه مناسبی داشتیم که الان تازه دولت به این فکر افتاده برای اینا فکری بکنه. ما معتقدیم که کوچک مقیاس‌ها به هر حال شرکت‌هایی هستن، یک اشتغالی در سطح کشور ایجاد کردن، راننده‌های بخشی از فرایند جدی حمل و نقل ما هستن، باید برای همه اینا چاره‌اندیشی بشه. این کار سازمان راهداری است. این ظرفیت‌ها رو ما در بزرگ مقیاس‌ها ایجاد کردیم. گذار سختی است از سنتی به سمت الکترونیک. مقاومت‌ها زیاد است. به هر حال فضاهای رانتی زیادی ایجاد شده و این فضا رو تغییر دادنش خیلی نگاه سختی است، ولی باید همه کمک کنیم این اتفاق بیفته. قاعداً در یک مقطعی سازمان راهداری با یک چالش جدی مواجه شد و به یک شکلی حتی اومدن دادستانا ورود پیدا کردن، دستگاه قضایی ورود پیدا کردن که آقا این بزرگ مقیاس‌ها اومدن شاید بتونه سهمی از حمل نقل استان رو ببره، کوچیک مقیاس‌ها بیکار بشن، راننده‌ها نتونن اونجوری که شاید باید. در حالی که یک نگاه هم منطقی میتونه باشه هم غیر منطقی. ما جلوی سرمایه‌گذاری در کشور رو بگیریم، جلوی درست کردن شرکت‌های بزرگ مقیاس رو بگیریم. جناب آقای آشوری، شما تصور بکنید در دنیا یک اصل پذیرفته شده است شرکت‌های بزرگ و توانمند. الان شما ترکیه رو نگاه بکنی، ایتالیا رو نگاه بکنی، فرانسه رو نگاه بکنی، اینها امروز اومدن یک الگوی حمل و نقل رو جاگذاری کردن. هر راننده‌ای در کشور داره حرکت میکنه قطعاً باید داره شناسنامه باشه. یعنی یه تحت پیمان یک شرکتی است که شرکت باید پاسخگوی این راننده‌اش باشه. یعنی به یک شکلی مثل بین‌الملل چجوری راننده رو کاپتاژ میکنیم در مسیر، حتما باید شرکتی مسئولیتش رو پذیرفته باشه. در حمل و نقل دنیا این است. ما در ایران اومدیم حمل و نقل رو تبدیل کردیم به شرکت محور، حمل و نقل تبدیل کردیم به راننده محور. امروز راننده تصمیم میگیره باید چیکار بکنیم، شرکت حمل و نقل کوچیک تصمیم میگیره چه اتفاقی باید بیفته، در حالی که در دنیا این اصل پذیرفته شده است. یعنی الگوی توسعه یافته دنیا این رو به ما میگه. پس ما مسیر بدی رو نرفتیم، بزرگ مقیاس‌ها رو درست کردیم، ولی اینکه باید چه جوری برنامه‌ریزی بکنیم بقیه هم بیان در یک سازوکاری وصل بشن به این بزرگ مقیاس‌ها، اون انتفاعشون از دست ندن، این چیزی است که باید تشکل‌ها و خود دولت باید بیاد برنامه‌ریزی براش داشته باشه. پس این اصل پذیرفته شده است که این اتفاق افتاده است. حالا اومدن دادستانا ورود کردن بدون برنامه، در حالی که اصلا هیچ جایگاهی برای ورود به این بحث رو ندارن برای صنعت نقل و اومدن محدودیت‌ها رو برای شرکت‌های بزرگ مقیاس‌ها ایجاد کردن و گفتن این حق نداره در این استان کار بکنه، این حق نداره در این استان کار بکنه، در حالی که اصلا قرار نبود این اتفاق بیفته. ما معتقدیم بر اساس یک قانون، بر اساس یک آیین‌نامه ما شکل گرفتیم. من بر اساس یک قانون رفتم سرمایه گذاری کردم، رفتم بر اساس آیین‌نامه شما رفتم، الان شما نمیتونی منو محدود بکنی. یه حقوق مکتسبه برای من ایجاد شده است، شما میتونی حقوق مکتسبه رو از من بگیری، میتونی بگیر از این لحظه به بعد این شکلیه. اگر کسی میاد مجوز بزرگ مقیاس میگیره باید بیاد اینا رعایت بکنه.
ولی نمیتونی برای بقیه به ما سبقش بکنی بگی همه این شکلیه. چون من رفتم سرمایه‌گذاری کردم بر اساس قانون شما. میتونی بازنگری بکنی، میتونی آیین‌نامه، میتونی بخشنامه بهش اضافه بکنی، میتونی فرآیند اجراش رو تغییر بدی. نمیتونی قانون رو، روح قانون رو به هم بریزید بابت اینکه من میخوام یه محدودیتی در کشور ایجاد کنم، چون که یک سری ناراحت و نگرانم و معترضم. در نتیجه در یک اقدام غیر کارشناسی و در یک اقدام نسنجیده با توجه به اینکه انجام خیلی کمک کرده سازمان راهداری در جلسات شورای راهبری بتونه به یک نقطه مطلوب برسونه، متاسفانه با همه کمک‌هایی که ما انجام دادیم در شورای راهبری، سازمان راهداری یک بخشنامه‌ای رو صادر کرد و ما معتقدیم هم بزرگمقیاس‌ها رو به نابودی داره میکشونه، هم داره جلوی فعالیتاش رو میگیره و هم اینکه داره یک ضربه بزرگی رو بر صنعت نقل کشور داره وارد میکنه با این رفتاری که ما انجام دادیم. حالا من نگرانی‌ها رو بگم. اون موارد مشکلاتی که شما بهش اشاره کردید در چی ایجاد میشه. ما مسائل مشکلاتشون رو رصد کردیم. در یک جلسه گفتیم آقای رانندگان شما کانون بگید مسئله‌تون با بزرگ مقیاسات چیه؟ شرکت حمل و نقل کانون، شرکت حمل و نقل کوچیک مقیاس، شما مشکلتون چیه با بزرگ مقیاس؟ من هستم در خدمتتون که حلش بکنیم این رو. ما از روز اول به سازمان راهداری اعلام کردیم حاضرین در قالب جلسات کارشناسی، در قالب جلسات کارشناسی و هوشمندانه بیاییم ما در کنار شما قرار بگیریم، هر اتفاقی قراره بهتون کمک کنه ما باشیم در کنارتون کمکتون کنیم. من تو اون جلسه خیلی کمک کردم این قضیه رو. یعنی چی؟ گفتم رانندگان دغدغه شما چیه؟ گفتن دغدغه ما اینه که شما دارید بزرگ مقیاسات در تهران نشستید، در مثلا بندر ما اصفهان داری برنامه میزنی ولی اونجا دفتری رو ندارید که بیاد پاسخگوی ما باشد. اگر راننده‌ای مثلا پولشو نگرفته باشه، مشکل داشته باشه، رسیدشو بخواد تحویل بده، شما دفتری ندارید که ما بتونیم اونجا ارتباط بگیریم. با اینکه ما این در این دنیای الکترونیک کردن دیگه من برم دفتر کالامو بدم با این منطقی نبود، ولی ما برای اینکه مسئله راننده رو حل بکنیم، این مسیر سنتی به الکترونیک کردن رو یه مقدار باشون همراهی بکنیم بریم جلو، اومدیم این کارو انجام دادیم. گفتیم آقا باشه ما آمادگی داریم دفاتری رو در استان‌هایی که قرارداد هم داریم برای راننده‌ها بزنیم که مشکل ایجاد نشه. من به تمام اعضام اعلام میکنم. مصوب شد یه دفتر 25 متری اونجا بزنیم و بتونیم کار انجام. گفتم مشکل شما حل شد. گفتم مشکل بعدیتون چیه؟ گفت آقا شما سالن اعلام‌بار رو به هم زدید. گفتیم چیکار کردیم؟ گفت که آقا شما ماشین میاد با شما ارتباط میگیره از طریق بازارگاهتون یا میاد با خودتون ارتباط میگیره، شما بارو بهش میدین، نمیاد در سالن اعلام‌بار در نوبت بشینه. گفتیم خب اصلا قرار نیست من اونجا بیام تو نوبت بشینم، من ماشین ملکی خودم دارم، ماشینایی هم هستن با من کار میکنم، میان در بازارگاه من ثبت نام میکنم فلان. ولی اشکال نداره، برای اینکه نظمو به هم نزنیم ما به تمام بزرگ مقیاسامون اعلام میکنیم از سالن اعلامبار شما بیان اونجا بارشون اعلام بکنن اون کار کنن. مشکل شما حل شد راننده؟ گفتن آره آقا مشکلمون حل شد. گفتم خب این آقای راهداری مصوب بکنیم ما اینو انجام. اومدیم روی کانون شرکت‌های حمل گفتن که آقا این متصدیان حملشون اومدن کشور رو به هم زدن، یه مجوز میدن به یکی میره در بندر ما داره بارنامه میزنه، هیچ چارچوبی نداره، میره در یه دفتری میزنه، در یه جایی میزنه. گفتم آمادگی داریم بیاین یک آیین‌نامه‌ای برای انتخاب متصدیان هم بذاریم، بزرگ مقیاسه ما ملزم بشن این استانداردهای شما رعایت کنن. ولی اینکه ندیم بهش نمیتونه اون برای این درست شده متصدی هم داشته باشه. گفتیم خب آقای راهداری شما مشکل چی؟ گفت تمام دستگاه‌های نظارتی در استان‌ها گیر دادن به اداره کل استان‌ها، میگن آقا این شرکت بزرگ مقیاس چرا اینجوری عمل میکنه، اگه تخلفی هم داره؟ میگه ببخشید من هیچ دسترسی بهش ندارم، رفته یه جای دیگه پروانه گرفته و اونجا داره کد گرفته و من اینجا هیچ دسترسی بهش ندارم، نمیتونم هیچ نظارتی برش داشته باشم. نکته دوم ادارات کل ناراحتن، میگن بارنامه رو پروانه رو تهران صادر کرده، در اصفهان داره، ما بهش سرویس میدیم، پول برمیگرده به تهران که جزء عمل کرده ما. گفتم آقا هیچ مشکلی نداره، مشکل تو چجوری حل میشه؟ گفتن آقا زیر کد بزنیم. گفت یعنی اگه ما یه زیر کد از یه اداره کل استان بگیریم شما مشکلی ندارید؟ گفتن نه. گفتم ما زیر کد میگیریم برای اینکه درآمد برگرده به اونجا، برای اینکه دستگاه نظارتی هم اونجا بتونن نظارت. نگاه کنید آقای آشوری اینا هیچ کدومش در قانون نیومد، ولی همش همکاری انجمن بود برای اینکه راهداری گام به گام با این چالش بتونه کنار. مصوبات خوبی شد، موضوع بسیار خوبی شکل گرفت. بله. و در نتیجه ما این رو کمک دونستیم به سازمان داداری که دادستانا رو آروم بکنیم، استان‌ها رو آروم بکنیم، راهدارا رو آروم بکنیم. همه راضی. ولی این ابلاغ نشد. در برج 2402 در یک
اقدام نسنجینه یک بخشنامه رو ابلاغ کردن. این 3 تا اومد به اضافه یه بندی خودشون اضافه کردن که این بند دیگه بزرگمقیاسا رو برد رو هوا و به یک شکلی فعالیتاشون رو محدود کرد. یعنی گفت 4 برابر ناوگان ملکی که شما دارید رو بیایید بارنامه بذارید، ماشین تحت پیمان خودتون بذارید و بارنامه بزنید. ما هم گفتیم یعنی چی؟ گفتن اگه شما 50 دستگاه ماشین ملکی اومدی معرفی کردی، 4 برابرش میشه 200 تا به اضافه 50 تاتون 250 تا. گفتیم یعنی ما بیایم اینا رو تحت پیمان بذاریم برای اینا. گفتیم آره. اصلا بدون اینکه با ما هماهنگی بکنن، بدون اینکه با ما چیزی بگن، خودشون رفتن این رو ابلاغ کردن برای اینکه بتونن یک مجموعه رو راضی بکنن و این اتفاق بیفته. در نتیجه ما شروع کردیم به مسئله و چالش با این دوستان که آقا اصلا غیر قانونیه. من برای این رفتم 4000 میلیارد تومان سرمایه گذاری کردم که اصلا بتونم در کشور بانک شما رو محدود میکنه. این یک. دو، مگه میاد 200 تا راننده بیاد تحت پیمان من بشه؟ برای چی بیاد با من کار بکنه بگه تحت پیمان این شرکت هستم؟ نمیاد. خودش ماشین ملکی خودش رو داره کار میکنه، بار میزنه هر کجا دوست داشته باشه. نکته سوم که اصلا شما بهش دقت نکردید، من شرکت بزرگ مقیاس دارم، الان داره روزانه 4000 تن از بندر ما بار میکشه بیرون. 4000 تن بار میکشه از کردستان، 4000 تن گندم میکشه. این 250 همشون به صف وایستن، یعنی همشون به صف وایستادن امروز بارنامه بگیرن. 250 تاش زد در 25 تنش کن نمیشه 3000 تن. اینا بار منو زدن رفتن. اصلا فرض کنید همه رو زدن رفتن. بعد اینا که میرن، من وایستم برن در سطح کشور اینا پخش بشن، برگردن دوباره بیان من بارنامه بزنم برای اینا. مگه میشه؟ من قرارداد کالای اساسی کشور رو دارم، مگه این شرکت وای میسه تو منتظر باشی؟ هر روز تعهد 4000 تن دارن، ضمانتنامه منو میذاره به اجرا. مگر میشود این کارو بکنین؟ باش ما این رو ندیده بودیم بخششو. گفت خود دیگه دیدید الان این نمیشه. نهایتا ما کارمون الان رفته تو بحث‌های دستگاه نظارتی، مجلس، دستگاه امنیتی و دیوان از باب اینکه بتونیم این بخشنامه رو کنسل بکنیم، چون که واقعا بخشنامه است که کاملا حقوق مکتسبه رو برای ما ایجاد کرده. تو نمیتونی این رو بزنی، اختیار هم داشته باشید بازنگری بکنید، نمیتونید روحش رو برام بریزید روی این قانون رو. و در نتیجه الان یه چالش جدی ایجاد شده. هرچند ما داریم کار خودمون رو میکنیم در استان‌ها، ولی این چالش رو داریم و برای اینا میان یک رفتارهایی انجام میدن. در چند روز اخیر هم یک رفتار دیگه انجام دادن، اومدن کدای ما رو بستن، یک دفعه فعالیت ما رو در استان‌ها متوقف کردن، یک دکمه رو زدن، همه جا متوقف شد بدون اینکه امنیت غذایی کشور کالای استراتژیک رو دیده باشن و ما ورود کردیم، به لطف خدا دوباره باز کردن. ولی الان در این چالش هستیم. این مسائلی که شما فرمودید رو بله الان هم باش چالش داریم، ولی خب سازمان راهداری امیدواریم که انشاءالله بتونه در جلسات کارشناسی که ما خواهیم گذاشت و با کمک‌هایی که ما خواهیم داد و با همفکری با تشکل‌ها بتونیم یک راهی رو پیدا بکنیم، هم سازمان راهداری به نتیجه مطلوب برسه، هم فعالیت بزرگ مقیاس‌ها انشاءالله بتونه حل بشه. بعد نکته دیگه هست، من چون یه سوال خاصی الان ذهنم نمیرسه، شما خودتون چیزی که مثلا مهمه که بیان کنید. من واقعیتش میخوام این رو بگم، امروز حرکت خوبی در سازمان راهداری شکل گرفته، بزرگ مقیاس‌ها شکل گرفتن. به جای اینکه ما بیایم تقویت بکنیم، توسعه بدیم این مدلی که خودمون راه اندازی کردیم، بیایم یک نگاه جدی. ما هیچ کجای این قضیه رو من میخوام خدمت شما بگم، راننده‌ها در کنار ما هستن، ما هیچ کجا راننده رو در مقابل خودمون نمیبینیم. چرا؟ چون که ما معتقدیم با تمام ناوگان ملکی خودمون میتونیم 10% بار کشور از طریق ماشینای خودمون انجام بدیم و هیچ برنامه‌ریزی هم برای اینکه بخوایم توسعه ناوگان بدیم تا زمانی که این ظرفیت تجاری در کشور باشه خیلی با برنامه ورود پیدا می‌کنیم. ما دوست داریم از ظرفیت راننده‌های کشور استفاده بکنیم. 90% کالای کشور توسط راننده‌های تجاری هم می‌شود. اینا برای ما یک ظرفیت خوبی هستن. بزرگ مقیاس‌ها ایجاد شدن سرویس خوبی رو بدن به راننده‌ها و در آینده باید این اتفاق بیفته. نمونه عینیش ما الان یه سری بازارگاه الکترونیکی داریم که راننده دارن باش ارتباط میگیرن، از اونجا اعلام بار میشن. قرار شده بزرگ مقیاس‌ها با الکترونیکی کردن بتونن سرویس بهتری به راننده بدن، دو سربارش بکنن با قیمت مناسب‌تر، با درصد کمیسیون بهتر. حالا شاید هم باشن شرکتایی که دارن این رسالتشون رو به خوبی انجام میدن، باید با اینا برخورد بشه. ما معتقدیم بیاین یک برنامه جدی رو برای کوچک مقیاس‌ها و راننده‌ها و بزرگ مقیاس‌ها داشته باشیم که بتونیم یک نقشه راه قشنگی رو برای صنعت حمل و نقل کشور داشته باشیم و بتونیم برنامه مطلوبی رو برای این 5300 تا داشته باشیم در گذار الکترونیک شدن، اینا بتونن سهمشون رو در بازار حفظ بکنن. ما معتقدیم توجه جدی به منظور
توسعه و تقویت بزرگمقیاسی امروز یک الزام و ضرورت در کشور و ثابت کرده. این رو ثابت کردیم در ایام جنگ و در اعتصاب راننده‌ها در این 2-3 ماه اخیر. تنها ماشینایی که داشتن در سطح جاده حرکت می‌کردن ماشین‌های بزرگمقیاس‌ها بودن که من خودم 2 تا کاروان 100 دستگاهی راه انداختیم به سمت بنادر و خوشبختانه تونستیم اعتصاب رو بشکنیم و همین حضور بزرگمقیاس‌ها بود. در زمان جنگ سوخت تهران به مشکل خورد و 100 دستگاه بزرگمقیاس‌ها اومدن تهران رو نجات دادن در بحث جابجایی سوخت از شهران، از شهرهای که بتونن جایگاه رو سریع بتونن ساپورت بکنن. ما قدر این ظرفیت رو بدونیم، نه اینکه نباید باشون برخورد بشه، ولی باید بدونیم این ظرفیت خوبی است در کشور ایجاد شده. ما باید مثل دنیا بریم به سمت اینکه هم راننده هامون رو شناسنامه دار بکنیم، هم توسعه ناوگان رو برای شرکت‌های بزرگمقیاسمون در اردوی کاری بذاریم که ان شاءالله کشور دچار مشکل نشه. الان هم نگرانی که وجود داره بحث امنیت غذایی کشوره در این شرایط بحران و حساس خاص کشور که الان ما هستیم. قطعاً الان اصلا جای شوخی کردن نیست با رفتارهای حمل و نقلی کشور. ما بخوایم رفتارهای غیر کارشناسی انجام بدیم یه بخشی از امنیت غذایی کشور از کار خواهد افتاد. شما نگاه بکنید ما شتابان شمال رو داریم در فاصله 4 ساعت که متوقف کردن فعالیتش 1500 دستگاه جابجایی کالاهای لبنی کشور دچار مشکل شد. نمیتونه، مگر میشود شرکتی برای خود ماشین خودش نتونه بارنامه صادر بکنه؟ مگر میشود در دنیا مرسوم اصلا تو ماشین خودت اجازه ندارید بار بهش بدید، باید بره در سالن اعلام بار بشینه، باید بره اونجا مدیریت بشه؟ مگر میشود؟ ولی ما در کشور این داره با رفتارهای غیر کارشناسی داره جاری میشه. ان شاءالله بتونیم امنیت غذایی که الان مهمترین مؤلفه امنیت کشوره باش بازی نکنیم، چون که 30% کالای اساسی کشور رو ما داریم جابجا میکنیم و خدای نکرده دچار مشکل بشیم. تو بحث خود انجمن فعالیتایی که انجام میکنه در بخش آموزش نیروی انسانی آیا دوره‌هایی داره یا برنامه‌ای دارین که بتونین اینا رو ارتقا بدین؟ راننده‌ها، کارمندا یا کلا کسایی که فعالن تو این حوزه؟ بله دقیقاً. خدمت اولا ما تا به این تعداد رسیدیم اولا کوچیک و نوجوان بودیم، بعد اومدیم این بچه رو بزرگ کردیم. امروز به لطف خدا این انجمن میتونم بگم هم از لحاظ توانمندی‌های مالی اعضاش و هم از لحاظ داشتن دارایی‌هایی که اینا دارن در کشور، من فکر می‌کنم شاید جزء بهترین انجمن‌ها در کشور بشه. خب به طبع در دور بعدی ما خیلی برنامه جدی داشتیم. دور اول معرفی کردن خودمون بود، دور اول حضور در سیاست‌گذاری‌ها و در تصمیم‌گیری‌های حمل و نقلیه کشور بود، حضور در جلسات شورای راهبری، پایش، تصمیماتی که برای حمل و نقل میشه ورود کردیم و البته خودمون اونجا حضور داریم. تلاش کردیم با یک نگاه متفاوت کارشناسی، با یک نگاه بزرگمقیاسی اونجا برنامه‌هامون رو اعلام بکنیم به دوستان. کار سختی است جاری و ساری کردنش، ولی ما مقاومت می‌کنیم اتفاق بیفته. به لطف خدا از در سال 1404 ما شروع کردیم به تشکیل کمیته هامون. الان ما کمیته تخصصی داریم، 4 تا کمیته رو ما راه اندازی کردیم. یک کمیته داریم، کمیته حقوقی مونه، کمیته آیتی، کمیته ارتباطات و کمیته رسانه و تبلیغات رو شروع کردیم و شاید توجه بسیار جدی روی کمیته رسانه‌مون کردیم، چون که معتقدیم باید هم بتونیم بهتر معرفی بشیم، هم این کارهای بسیار خوبی که این مدت ما انجام دادیم نتونستیم خوب معرفی بکنیم. اگر شاید یه مجله صنعت حمل و نقلی بود ما زودتر باش ارتباط می‌گرفتیم یا این فرصت‌ها برای ما فراهم بود. هرچند من خودم قاطعاً آدم رسانه‌ای هستم، ولی از باب اینکه این فرصت‌ها فراهم نمی‌شد، در سال جدید 3-4 تا بحران خاص رو در بزرگمقیاس داشتیم، جنگ رو داشتیم، اعتصابات رو داشتیم، بخشنامه رو داشتیم و واقعاً درگیر بودیم، تا الانش هم درگیریم و در نتیجه این 4 تا کمیته رو فعال کردیم و به هر حال همزمان داریم یک برنامه‌هایی رو هم مدون می‌کنیم در حوزه آموزش. یک نیازسنجی رو داریم در میاریم در 3 تا حوزه، هم بازارگاه، هم در حوزه راننده‌ها، هم در حوزه متصدیان حملمون داریم راه میندازیم که ان شاءالله بتونیم با یک برنامه آموزشی ارتقا بدیم توانمندی‌ها و سطح دانش این دوستان رو که به شدت یک ضرورت در کشور. واقعا حوزه آموزش یک ضرورت. بعد الان امروزه که بحث هوش مصنوعی اینا مطرح هست، در این شرکت‌های بزرگمقیاس برنامه برای این سمت دارن که ناوگانشون با استفاده از هوش مصنوعی بتونن مدیریت کنن؟ اصلا اجتناب ناپذیره. شما هر کدوم از این بزرگمقیاس‌ها یک بازارگاه الکترونیکی دارن، بعضیاشون خیلی خوب دارن از بازارگاهشون کمک میگیرن، بعضیاشون فعلا نتونستن اون فضا رو شکل بدن. ولی چیزی که وجود داره، چیزی که من به عنوان دبیر انجمن
میتونم این رو اعلام بکنم. در سیاست‌گذاری‌هایی که در کشور در صنعت حمل و نقل داره اتفاق میفته در بحث هوشمندسازی، من این رو به جرئت میتونم بگم شاید در چند سال آینده 2-3 تا بازارگاه الکترونیکی بیاد حمل و نقل کشور رو راهبری بکنه. یعنی من این نگاه منه نسبت به حمل و نقل، بحث حکمرانی دیتا برای دولت، بحث مدیریت و یکپارچه‌سازی حمل و نقل، بحث هوشمندسازی شه. قطعاً ما باید شاید یک اسنپ و یک تپسی در حمل و نقل کشور در حوزه بارای سنگین باشیم. حالا هر کدوم از این بازارگاه‌های ما، هر کدوم از این شرکت‌های ما تونستن به این آگاهی و به این شعور ارتقای سطح بازارگاه الکترونیکشون برسن، قطعاً جزء پیشگامان خواهند بود در کشور. و من می‌بینم که اعضای ما دارن خوب روی بازارگاه‌ها یه نگاه جدی، بعضیاشون دارن سرمایه‌گذاری می‌کنن و من الان متوجه شدم اصلا دوستان ما در حوزه بازارگاهشون به شدت دارن از هوش مصنوعی کمک میگیرن، مخصوصا در حوزه مدیریت راننده‌ها، اعلامبارهاشون، مسیرها و برنامه‌ریزی حمل در مسیرها رو دارن از هوش مصنوعی کمک میگیرن. من الان با یکی از بازارگاه‌ها داشتم ارتباط میگرفتم، میگفت به من میگه که الان چند تا ماشین قراره از بر اساس API و دیتایی که من دارم، API که من دارم از راهداری کی میرسن، چه جوری میرسن، کدومشون رو اولویت بدم، این رو از طریق هوش مصنوعی اومدیم پیاده سازی کردیم. اجتناب ناپذیره قطعا این بچهای آیتی ما که در بازارگاه الکترونیکی در شرکت‌ها وجود دارن، آرام آرام دارن از این ظرفیت استفاده میکنن. بحث ناوگان تو کشور، بحث ناوگان خب بحث مهمیه و خیلی و ناوگان ما فرسوده هست. انجمن الان برای اینکه ناوگان‌ها رو بروز کنه و ناوگان‌های جدید اضافه کنه با سازمان راهداری وارد تعاملی شده یا برنامه‌ای داره؟ سازمان راهداری یکی از استراتژی‌ها و سیاست‌گذاری‌هاش نوسازی و بهسازی ناوگانه که یک ضرورت جدی است در کشور. به هر حال ما الان حدود در یک آمارهای متفاوت ولی نزدیک 530,000 تا خودرو در سطح کشور داریم که بخش عمده از اینا باید از رده خارج بشن با یک طول عمر بسیار بالایی که واقعا اصلا نه استانداردها رو دارن و نه امنیت دارن در کشور دارن حرکت و تردد میکنن. قطعاً باید این اتفاق بیفته. من فکر میکنم هم قانون رانندگان، هم شرکت‌های حمل و نقل، هم قانون شرکت‌های حمل و نقل و هم بزرگمقیاس‌ها به شدت علاقه‌مند به بحث نوسازی و توسعه ناوگان هستن. ولی من نگام اینه که در سازمان راهداری هیچ برنامه‌ای برای توسعه وجود ندارد، فقط شعار شما میزنه. در نتیجه تو باید اعتباری، یه برنامه‌ای بتونی داشته باشی، بیاید از ظرفیت‌های خوب شرکت‌ها استفاده بکنید، رانندگان تجاری استفاده بکنید، بتونید این رو انجام بدید. شرکت‌های بزرگ مقیاس بدون خیلی کمک گرفتیم از سازمان راهداری، تا الان نتونستیم از طریق اعتباری، لیزینگی هیچ کمکی به ما نشده. ولی شرکت‌های بزرگ مقیاس دونه دونه خودشون دارن توسعه ناوگانشون از طریق اعتبار مالی شخصی خودشون، اعتبارات بانکیشون و لیزینگ دارن انجام میدن. مثلا من الان خبر دارم خلیج فارس ما در چند ماه گذشته 100 دستگاه اضافه کرده، بوتانران ما 30 دستگاه اضافه کرده، بارگزای ما 40 دستگاه اضافه کرده. هی داریم ماشین ملکی خودمون رو ارتقا میدیم، ولی داریم از اعتبارات بانکی خودمون، از منابع مالی و داخلی شرکت‌ها و از لیزینگی که داریم ارتباط میگیریم با عددهای بسیار بالا. یعنی شما تصور بکنید یک ماشین با لیزینگ 43% بهره‌اش داره، یک بخش خصوصی رو متقبل میشه میره انجام میده. ولی سازمان راهداری هیچ برنامه جدی برای اینکه بتونه در بحث نوسازی راننده‌ها رو درگیر بکنه وجود نداره. حتی با این بحث نوسازی هم که ما اومدیم اقساط کردن ماشین، یک فسادی هم داریم در کشور ایجاد میکنیم از طریق اسقاطی کردن ماشین هامون، یک بازار نادرستی ایجاد شده و این خودش لطمه‌ای رو داره بحث نوسازی وارد میکنه. ولی بزرگ مقیاس‌ها، من این رو به جرئت میتونم خدمت شما بگم، شرکت‌های بزرگ مقیاس بهترین مرجع برای نوسازی ناوگان هستن. ماشیناشون کاملا الان جدیده، نوعه و میتونن توسعه بدن، میتونن مدیریت راهبری بکنن و میتونن در اختیار حمل و نقل کشور قرار بدن. بحث دونرخی شدن سوخت مطرح شده، این چقدر میتونه تاثیر بذاره رو حمل و نقل بار، قیمت تمام شده کالا و اینکه انجمن چه نگاهی به این موضوع داره؟ خدمت شما عرض کنم، ما معتقدیم که ما موافق سوخت 300 تومانی نیستیم، گازوئیل 300 تومانی، و موافق 30,000 تومانیش هم در گام اول نیستیم. ما معتقدیم که باید با یک مدل مدیریتی پلکانی بتونیم این رو اصلاح بکنیم. در چند حوزه باید بهش نگاه بکنیم. یکی این که باید بهینه‌سازی سوخت رو برای خودروهامون باید طراحی بکنیم، بحث توسعه ناوگان و نوسازی ناوگان رو انجام بدیم، ناخودآگاه سوخت خودش مدیریت خواهد شد.
بحث پیمایش راننده ها باید یک سیستم و فیلتر نظارتی، یک نظام ارزیابی عملکرد این پیمایش راننده ها باید شکل بگیره. و از همین مهمتر بحث قاچاق سوخته. ما الان من فکر میکنم مسیر رو اشتباه رفتیم. الان رفتیم روی راننده ها زوم کردیم که داریم فضایی رو فراهم میکنیم که سوخت یه جای دیگه داره قاچاق میشه. الان فشار رو روی راننده ها آوردیم، روی شرکت حمل نقل آوردیم که آقا داره اینجا باید فشارهای هزینه بره روی بخش راننده. به تبع جناب والی استادید به هر حال سوخت قیمتش میره بالا، روی قیمت تمام شده حمل و نقل میره بالا، کرایه حمل و نقل میره بالا، روی تمام شده حمل و نقل برای صاحبان کالا، برای تولید کنندگان میره بالا و قطعا به دنبال خودش که افزایش سطوحی قیمت‌ها رو به دنبال خواهد داشت. ما معتقدیم، میگیم که بیایم زیرساخت‌های حمل و نقل رو درست کنیم، نرخ واقعی رو به راننده بدیم و اون موقع میتونیم بگیم که میتونیم با سوخت هم بازی بکنیم، با نرخش بازی بکنیم. وقتی ما هیچ امکاناتی در اختیار راننده نمیذاریم، از قبیل روغن، قطعه، لاستیک، هیچ چیزی رو نمیتونیم مهار شده برای راننده شکل بدیم، اینکه یک دفعه سوخت رو 28000 تومانش بکنیم در یک شب و با این مدل که آقا مازاد تو باید بری این شکلی بگیری، قطعا نمیتونه به موثر باشه و میتونه کشور رو به هم بریزه. چون که بحث الان افزایش سطوحی قیمت‌ها رو داره. ما در شورای راهبری معتقدیم که کجاش رو میتونیم مدیریت بکنیم. شما الان سوخت رو 28000 تومان بکنید، هم 3 برابر میشه، صاحبان کالا رو 3 برابر میکنن. آیا فضای کشور این اجازه رو میده الان ما با این ورود پیدا بکنیم؟ ولی میشه پلکانی، به نظر من با 300 تومان نه، ولی پلکانی با یک برنامه‌ریزی مشخص، امکانات و سرویس خوب راننده ها، درگیر کردن شرکت‌ها با توسعه ناوگان و نوسازی ناوگان میشه سوخت رو جابجا کرد. ولی ما الان شاهد قاچاق سوخت هستیم در کشور و من معتقدم سوخت در یه جای دیگه داره قاچاق میشه و ما الان فشار رو روی راننده آوردیم و احساس میکنیم شاید از این منفذ و مجرا بشه مدیریتش کرد. دستون نرفته، خیلی ممنون که وقت دادید در خدمتتون. خودتون اگه نکته دیگه هست که من ممنونم، خیلی خوشحال شدم خدمت شما رسیدم. امیدوارم که انشالله هم در کمیته رسانه ما دعوت میکنیم از مجموعه سند حمل نقل، انشالله ما در 2 بخش اومدیم تعریف کردیم، آدمای رسانه‌ای رو آوردیم در کنارمون گذاشتیم، 2 از ظرفیت‌های شرکتایی که مجموعه تبلیغات و رسانه و روابط قوی داریم اومدیم ظرفیتاشون رو باید در اختیار انجمن بذارن، مثل بوتان، مثل گلرنگ، مثل شریک، مثلا گروه صنعتی باید بیان این ظرفیت‌های روابطیشون رو بیان در کنار ما بذارن که در کنار این دوستان رسانه‌ایمون بتونن انشالله یک نقشه راه خوب رسانه رو برای انجمن شکل بدن. و بودن ما در کنار شما و این ارتباطات و این گفتگوها و گفتمانی که بین ما و رسانه انجام میشه قطعا میتونه به صنعت حمل نقل کشور کمک بکنه، به معرفی بهتر ما کمک بکنه و انشالله این ارتباط استمرار داشته باشه و ما بتونیم در خدمت شما باشیم. تشکر میکنم بابت دعوتتون و امیدوارم مطالبی بینمون رد و بدل شده باشه، کمک کرده باشه به صنعت حمل نقل. من خیلی سپاسگزارم، خیلی لطف کردید. ممنون.